خب توی این قسمت میریم سراغ بخش بعدی نرم افزار وان نوت. توی این قسمت میخوایم راجع به ریبون یا تب هوم صحبت کنیم. بچه اگه من گفتم تب، اگه گفتم بخش، اگه گفتم ریبون، همه اینها برای این منظورم این محوطه هستش. تب هوم، ریبون هوم، اینها میشه این قسمت. خب اینو ما یاد گرفتیم که چجوری وارد نرم افزار بشیم. هر جای نرم افزار که من بیام کلیک کنم میتونم متنم رو شروع کنم به تایپ کردن. اوکی، کنترل A رو که من روی صفحه بزنم، روی کیبوردم بزنم، اینجا رو ببینید میتونم بیام از اینجا بولدش کنم. ببینید بولد میشه، ایتالیکش کنم یعنی مورب بشه، یک مقدار مایلتر نمایش داده بشه، زیبایی در واقع بهش میده. آندرلاین بندازم یعنی زیرش خط بندازم. یا برای مثال اگر جایی من میخوام قیمت نمایش بدم که مثلا از 3 میلیون تومان آف خورده شده 2 میلیون و 900 هزار تومان، میتونم از این ابزار استفاده کنم، روش خط بکشم، میتونم بیام بهش عدد بدم. حالا این برای اعداده، برای اینجا استفاده نمیشه. اگر لازم بود جلوتر بهتون میگیم که هم ساب اسکریپت میشه بذارید، هم سوپر اسکریپت. خب اینجا میتونم بیام فونتم رو انتخاب کنم. برای مثال من میام مثلا مینویسم دیجی، مثلا دیجی الماس رو اینتر رو میزنم، فونت من رو به دیجی الماس تغییر میده. میتونم داخل نرم افزار وان نوت هر جای این باکسی که شما ایجاد میکنید، چه برای شیپ، چه برای تصویر، چه برای نوشته است، هر چیزی، جدول، هر چیزی، این رو بگید میتونید درگ کنید و هر جایی که مد نظرتون است رهاش کنید. پس من دابل کلیک میکنم که کل متنم انتخاب بشه. اینجا میتونم بیام فونتی که مد نظر خودم هست رو سرچ کنم و پیداش کنم. برای مثال میتونم بنویسم دوباره دیجی، ببینیم چه چیزایی داریم اینجا. دعوت A B، ببینید خیلی فونت های متنوعی هستش. حالا اینکه به چه شکل شما میتونید نصب کنید حتما بهتون میگم. یه دونه فونت رو تستی با هم انجام میدیم که ببینید به چه شکل میتونید این کار رو انجام بدید. مثلا اینو من انتخاب میکنم. حالا این یکی چیه؟ این یکی سایز متن من هستش. میتونم بیام بذارمش روی 28، مثلا بذارمش روی 48. حتی میتونم بیام اینو دستی سایزی مد نظر خودمه، میتونم بیام دابل کلیک کنم انتخاب بشه، مثلا بذارم 24 و نیم، مثلا سایز متنم رو به اون میزان برای من تغییر میده. میتونم بیام هایلایتش کنم، مثلا من این قرمز رو بزنم انگار یه هایلایت قرمزی با یه ماژیکی روی این کشیده شده و داره به من نمایش میده. میتونم بیام رنگ متنم رو تغییر بدم، مثلا من زردش کنم، دابل کلیک میکنیم انتخاب بشه و حالا روی زرد قرار میدم، متن من به زرد تبدیل شد و انگار یه هایلایت قرمز هم داره. خب من میتونم بیام مثلا این حالا باکس متنی که دارم روی ذره بزرگترش کنم، بیارمش بالا، یه چند تا خط همینجوری متن داخلش بنویسم. کیبوردم رو فارسی میکنم، مینویسم این یک متن تستی است. اینجا مینویسم که آموزش وان نوت در وبسایت توسینسون. خب من همه رو انتخاب میکنم. ببین اگر کلیک چپ موس رو نگه دارم و درگ کنم میتونم کل متنم رو انتخاب کنم. اینجا رو میام میذارم روی نو کالر، یه بک‌گراند نداشته باشه، هایلایت نداشته باشه. این رو هم روی مشکی میذارم با حالت پیش‌فرضمون برگردیم. دوباره باید همه رو انتخاب کنم و روی مشکی قرار بدم. اوکی، یه مقدار سایز نوشته‌مون رو بیشتر کنیم که بهتر دیده شه، 28 بهتره. حالا اینجا من یه سری ابزار اینجا دارم که میتونم بگم الاینش، اون چیدمان نوشتاری به چه شکل باشه. من دارم فارسی می نویسم پس باید راست بره چپ باشه، میشه الاین رایت. خب میخوام مثلا وسط چین باشه، این رو میزنم وسط برای من نمایش میده. اگر بخوام چپ چین باشه انگلیسی تایپ کنم، میتونم از سمت چپ شروع کنم به نوشتن. میتونم بیام بگم پاراگراف من از کجا، این علامت پاراگرافه. میتونم بگم پاراگراف من از راست شروع میشه یا از چپ شروع میشه. خب خودش رایت تو لفت هستش و این رو هم طبیعتا بهتره که بذاریم روی راست به چپ. اینجا هم پاراگراف فضای بین پاراگرافه در واقع که دست نزنید، بذارید رو حالت پیش‌فرضش باشه. من این رو روی الاین رایت میذارم
و مورد بعدی من الان اینجا 3 تا خط دارم، میخوام 3 تا تایتل براش ایجاد کنم. برای مثال میام اینجا میگم که 3 تا مثلا ستاره داشته باشه. اوکی، ببین مثلا به این یکی نداد. اگر من این رو بیام یه اینتر اینجا بزنم، اینو حذف کنم، به این شکل برای من اعمال میکنه. یه باگای ریزی ممکنه یه وقتی برنامه بخوره که با یه حذف و اضافه کردن مشکل برطرف میشه. هر کدوم از اینها رو که مد نظرتونه میتونید ازش استفاده کنید. سیمبل هایی که در اختیارتون قرار میده میتونید شماره براشون بذارید. برای مثال نکنید من الان اینجا دوباره تست اینتر، هر چقدر که من اینتر بزنم برای من این تایتل ها رو اعمال میکنه. میتونم بیام همه رو انتخاب کنم بگم برام شماره بذار، 1 تا 7 برای من شماره گذاری کرده. میتونم بیام اینجا فونتم رو تغییر بدم، یه خورده فونت قابل خوندن باشه، بهتر باشه. اینجا من میتونم بیام هدینگ هام رو تعیین کنم. برای مثال من میخوام یه هدینگ H1 داشته باشم، میتونم این رو روش بزنم H1 H2. میتونم تایتل هام رو به این شکل اعمال کنم که وقتی شما تایتل رو حالا اعمال میکنید در واقع به حالت پیش‌فرض خود برنامه برمیگرده و فونت و اینها تغییر میکنه. هدینگاتون رو میتونید اینجا تعیین کنید. اگر برای مثال بذارید اینو بهتون بگم، الان من این یه فرمتی به این دادم دیگه، اوکی، هدینگ 1. حالا من میخوام شماره 2 رو شبیه این کنم. میام فرمت پینتر رو میزنم، این یکی که مد نظرم هست رو انتخاب میکنم، شبیه همون به H1 تبدیل میشه. یه بار دیگه فرمت پینتر رو میزنم، اینو سلکت میکنم، مثل همون اعمال میشه. نخوام میتونم بیام این پایین انتخاب کنم بگم که کلیر فرمتینگ، حالت فرمت رو برای من خارج کن. میتونم بیام اینا رو انتخاب کنم بگم که فرمت رو برای من حذف کن و به حالت عادی برگرده. میتونم بیام دوباره همه رو انتخاب کنم، از اینجا سلکت، اوکی. حالا دوباره فونت بهش بدم، مثلا این سایزش رو هم دوباره افزایش بدم به این شکل. حالا میبینید دوباره الان اون شماره بندی که کرده بودیم پریده. مثلا میتونم بیام بگم که به حروف انگلیسی باشه، به عدد انگلیسی باشه، به حروف یونانی باشه. همه اینها رو میتونید از اینجا شما مدیریت کنید. برای مثلا میتونم بگم به این شکل قرارش بدم. میتونید باکس سوال تو دو، یعنی لیست کارهای انجام شده و حالا کارهایی که قرار انجام بدید رو ایجاد کنید. برای مثال من هر جای صفحه بهتون گفتم کلیک کنم میتونم برای خودم تایپ کنم. میام یه دونه تو دو لیست ایجاد میکنم. برای مثال مینویسم آشامیدن آب، واریز حقوق، تصفیه کاربران و دیگه این رو هم تو دوش رو اضافه میکنم. خب هر موردی که مد نظرم هست رو اضافه میکنم. با کلیک کردن روی تایتل روی هر کدوم از این مربع ها اون کار در واقع برای من تیک میخوره. حالا برای مثال این واریز حقوق برای من خیلی مهمه و یه کاری که باید حتما امروز انجام بشه. میتونم انتخابش کنم، بیام اینجا یه هایلایت بهش بدم که تو چشم باشه برام و فراموشش نکنم. میتونم بیام همه اینها رو انتخاب کنم، از اینجا فونتش رو تغییر بدم، مثلا این فونت رو بذارم و سایز متن رو افزایش بدم. هر کدوم از این سکشن ها رو من میتونم بیام انتخاب کنم، مثلا اینجا یه دونه صفحه جدید با این به اضافه ایجاد کنم و دابل کلیک کنم میتونم اینجا اسم صفحه رو تغییر بدم. صفحه دوم، دابل کلیک کنم، صفحه سوم اینتر میزنم، میرم بعدی، صفحه چهارم. اوکی. حالا راست کلیک کنم رو هر کدوم از این سربرگ ها یه دونه سکشن کالر داره که مثلا من میتونم بیام بگم مثلا پرپل باشه، میتونم بیام این سبزه رو بگم مثلا اورنج باشه، نارنجی باشه. این مدیریتش کاملا دست خودمون هستش که میتونید حالا خودتون بررسی کنید و مدیریتش کنید. و مورد بعدی که بخوام بهتون بگم نصب فونت. شما یه فونتی رو دارید، نحوه دانلود فونت خیلی راحته. فونتی که مد نظرتون هست رو سرچ میکنید یا کلا می‌نویسید فونت برای آفیس. یه صفحه‌ای که اومد فونت رو روش کلیک کنید دانلود میشه. دانلود که شد، روی فونت راست کلیک میکنید، یه دونه گزینه داره اینستال فور آل یوزرز، یعنی کل نرم افزارهایی که دارید این فونت براش نصب بشه. من این رو که بزنم
میگه که داری میخوای ریپلیس بشه، میگم آره ریپلیس بشه. یه مقدار زمان کوتاهی میبره. نگاه کنید چه اتفاقی میفته. من میام مثلا داخل صفحه دومم یه متنی مینویسم، وبسایت توسینسو بهترین سایت آموزشی در حوزه فناوری و اطلاعات است. خب یه کنترل A میزنم، میام سایزش رو یه ذره افزایش میدم، مثلا میذارم روی 36. اینجا رو ببینید یه فضایی به من میده، نشانگر موس منو ببینید، میتونم این رو افزایشش بدم، سایزش رو بزرگتر کنم که توی یه خط متن من قرار بگیره. میام اینجا سرچ میکنم، اسم فونتی که داشتم ایران سنس بود، ایران سنس وب، خودش پیدا کرد. اینتر رو میزنم، ببینید برای من فونت به این شکل تغییر کرد و الان دیگه میتونم ازش کاربری بگیرم. میتونم وبسایت توسینسو، مثلا توسینسو رو به رنگی که مد نظرم هست، مثلا سبز، تغییر بدم به این شکل، یا مثلا میتونم انتخابش کنم یه دونه آندرلاین براش بندازم، یه خط زیرش بکشه. یه چیز کاملا شخصیه، باید ببینید که خودتون از برنامه چه درخواستی دارید، چه نیازهایی دارید و با مواردی که ما بهتون توضیح میدیم در واقع پیش برید و بتونید نیازهاتون رو برطرف کنید.